चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी, तुम थे वो अजनबी थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। بعد چی مامان؟ من سر صبح رفتم اونجا و داد و بیداد کردم، گفتم آقا خالد در مورد خواهر من چی فکر کردی؟ مامان این سریال چیه نگاه میکنی؟ من چه فیلم خوبی گذاشته بودم. ما اینجوری حرف بزنیم. یه جوری زدم تو دهنش که خفه شد. گفتم عروس ما خودش آواره و شهزاد داره زنگ میزنه. الو، سلام پسرم. علیک سلام. میخواستم حال حنا رو بپرسم، حالش چطوره؟ بهتر شده؟ آره پسرم، از قبل بهتره، اما یکم هنوز ضعف داره. خیلی مراقبش باشید، باید استراحت کنه. اگه چیزی لازم داشتید حتما به من بگید. باشه حتما پسرم. به شما نگم به کی بگم؟ باشه. با حنا حرف نمیزنی؟ نه، فقط میخواستم حالشو بپرسم که چطوره. اونو که فهمیدم دیگه، لازم نیست حرف بزنیم. ولی اون میخواد با شما حرف بزنه. فعلا خداحافظ. خوش باشین. در پناه خدا. چطوری؟ بهترم ولی خوب نشدم. استراحت کنی بهتر میشی. نه، اگه شما منو ببخشین خوب میشم. حنا کار خیلی احمقانه ای انجام دادی. قبل از هر کاری حداقل به مادرت فکر کن. تو تنها دخترشی. اگه چیزیت میشد اون باید چی کار میکرد؟ من که دلم میخواد بمیرم. با اون کاری که باهات کردم ازت واقعا خجالت میکشم. از تو که هیچی، حتی از خودمم خجالت میکشم. اتفاقیه که افتاده، دیگه همه چی رو فراموش کن.
اگه تو منو ببخشی فراموش میکنم. من بخشیدمت. از ته دلت میگی؟ آره. بس دیگه با هم حرف میزنی نه؟ نمیدونم. میای دیدنم؟ نمیدونم. تو از ته دل منو نبخشیدی، وگرنه اینجوری نمیگفتی. واقعا؟ چی میگفتم؟ مثل قبلا میگفتی که نمیتونی بدون من زندگی کنی. میگفتی به یاد منی و دلت میخواد منو ببینی. هانا، من به زمان نیاز دارم. لطفاً. هر چقدر زمان میخوای باشه، ولی این غم بزرگ تو دلمو کمترش کن. باید استراحت کنی. برو بخواب و زود خوب شو. قطع میکنم. باشه. مامان بیا گوشی تو ببر. صبر کن ببینم. پسرم شهزاد، این چه کاریه کردی؟ دست درد نکنه. راضی نیستم این همه زحمت بیفتی. نه خاله، اینا لازم بود. پس شما دوتا بشینین حرف بزنین، من براتون دوتا چای خوش رنگ بیارم. چای من انقدر خوبن که هیچ کس یادش نمیره. الان میارم. به نظر میاد حالت بهتره. تو اومدی دیدنم، منم خیلی زود خوب میشم. آبجیم زنگ زده بود. از من حال تو رو پرسید. حال من یا حال الینا؟ هر دوش یکیه. یکی نیست شهرزاد. الینا اونیه که تو و خواهرت پسندیده بودین، ولی من به زور وارد زندگیتون شدم. ببین هانا، من صورت الینا رو دیدم و پسندیدم، ولی با تو حرف زدم. تو احساسات منو فهمیدی. واسه همین عاشق تو شدم. یعنی به خواهرت همه چی رو گفتی؟ نه فعلا که نه، ولی باید بفهمه. نه لطفاً بهش نگو شهرزاد، اون هیچ وقت اجازه نمیده با دختری مثل من ازدواج کنی. آروم باش، مشکلی پیش نمیاد. اون خودش میخواد که من هر چه زودتر ازدواج کنم. ما هم اصلا توقع نداریم که دختر پولدار باشه. ولی بازم اون به جای الینا هانا رو قبول نمیکنه. هانا اون میدونه که من دوستت دارم. حتما راضی میشه. درک میکنه و مخالفتی هم نمیکنه. من نمیخوام تو رو از دست بدم شهرزاد.
بدون تو میمیرم. اینجوری نمیشه. من کنارت هستم، نگران نباش. با آبجیم حرف میزنم و برای ازدواج رازیش میکنم.